شامیر، میخواستم تو رو به همه دوستان معرفی کنم. میخواستم یه مراسم حسابی برات بگیرم. اوری میگه یه ذره عجله داری، ولی خب به هر حال دیگه عقب انداختمش. دفعه دیگه لطفاً سر فرصت بیا. چشم. پسرم بازم بریز. نه کافیه، همینقدر میخورم. بفرمایید داماد محترم، چرا خجالت میکشین؟ والا ما کل روز اونقدر پخت و پس کردیم که هلاک شدیم. اگه یه انامی بهمون بدین بد نیستا. چشم. راستش من نه امروز هیچ بهونه‌ای فایده نداره. یه ذره بخور. وقتی نمیخواد بخوره چرا اصرار میکنی نیوشا؟ این مسئله بین خواهرزن و داماده. تو چرا میپری وسط؟ لطفاً ساکت شو. باشه. شامیر، نیوشا و هوری از مهد کودک با همن. مدرسه، کالج، دانشگاه همشو با هم بودن. مردم فکر میکنن خواهرن، دعواشون هم عین خواهر هست. شامیر یکم از خودت بگو. بله، دارم پزشکی میخونم. آره، اونو که میدونیم. به جز اون مثلا چه غذایی دوست داری؟ خب سرگرمی چیه؟ از جامعه به اون سنتی رفتی خارج درس خوندی، اونجا چطوری خو گرفتی؟ مردم خودت، کشورت حتما همش یادت میاد. بدون اینا حتما دلت میگیره. بله، اوایلش یکم سخت بود ولی بعداً عادت کردم. خیلی خوبه. اگه آدم ذهنش آروم نباشه اصلاً دلش به درس خوندن نمیره. بله. حتما خیلی دوست پیدا کردی، پسرا، دخترا. بله. همه مامانا عین همن به خدا. یه سوالای جدی میپرسن که صورت آدم 28 ساله میشه شبیه 88 ساله ها. نیوشا. پس چی؟ اصلا خودت بگو داداش شاهمیر. واسه جواب دادن به یه سوال جدی آدم باید میمیک صورتش جدی باشه یا نه؟ بله. نیوشا، این تو خونه هم همینطوری؟ که اینطور. پس باید یه دوست دیگه واسه خودت پیدا کنی. داداش این اگه چند روز دیگه باهات زندگی کنه دقیقاً عین خودت میشه. پس همینجا نگهش دار. این حرفو داشتیم تو خونه میزدیم که وقتی رفت چین که درسشو تموم کنه من بیام اینجا. اونجا حوصلم سر میره آخه. واقعا حوصلم سر میره. خب ما هم خوشحال میشیم، اما عزیزم دخترها بعد از ازدواج باید خونه شوهر بمونن. بله، ولی داشتم فکر میکردم. مادرت درست میگه دخترم. دختر باید تو خونه شوهرش باشه. تو هم باید همونجا باشی.